سینه زده اند، از سر و صورت خون جاری کردند که همه مردم دنیا هم دیدن، تازه مشتاق امام حسین علیه السلام شدن. بله، دلداده امام حسین علیه السلام شده اند. اون رو میگید از اون بدنامی مذهبه. حالا تسلمنا، اون کسی که در خانه خودش در یک پس کوچه اصفهان یا قم اونجا میبنده در را، اونجا قمم میزنه، اون را چرا شما زندان میکنید؟ حرام زاده ولد الزنا. اولاد زنا اگر نیستید، اگر یزیدی نیستی آقای خامنه‌ای، تو اگر مفعول نیستی، چرا اونها رو زندانی؟ اون که اولا مقلد تو نیست، تو که اصلا مفعولی. حالا سلمنا که مجتهدی. ثانیا این که او که این امر که علنا هم انجام بشه قمه زنی بدنامی مذهب نیست. حالا سلمنا که علنیش بدنامی مذهب باشه، اون که در خانه خود پنهانی انجام میده، او رو چرا تو زندانی میکنه؟ خب معلومه دوستان عزیز که این حزب یزیدیه. خامنه‌ای خودش یزیده، دشمن امام عصر علیه السلام.